سلام، وقتتون بخیر. من یک نرم افزار بلیزوری اینجا دارم که یوزر پسش رو بذارید بزنم واردش بشیم که عملیات کراود انجام میده، میسازه ویرایش ما که قبلا توی ویدیوی ما اینو صحبت کردیم که من اینجا مثلا عملیات حذف رو داریم و توی افزودن میتونیم یک نامی رو اضافه بکنیم و مثلا شخص حقوقی میزنیم و ذخیره میشه. تا اینجا اوکی. اینجام نام کاربری که لاگین کرده رو میزنه. این اتنتیکیشن از طریق کوکی انجام میشه، یعنی من اینجا توی اپلیکیشن میتونم کوکیشو پاک بکنم. این کوکی که اینجا ببینیم، این کوکی که اینجا داره، من اینو کلیر میکنم. طبعا اینو رفرش کنم، منو برمیگردونه تو صفحه لاگین و باید لاگین انجام بشه. من 2 تا یوزر دارم و فرقش هم اینه که فقط اسمشون فرق میکنه. ببین اینجا من گفتم اگر لاگین نبود بفرستش تو عملیات لاگین و یک صفحه لاگین اینجا دارم که از نوع SSR هستش. چرا از نوع SSR؟ چون نیاز به HTTP کانتکست هم دارم که اینجا عملیات ساینین رو انجام بده. ما قبلا درباره همه اینا صحبت کردیم، فقط میخوام بگیم که حالا میخوایم چیکار بکنیم. 2 تا یوزر دارم اینجا، یوزر 1 یوزر 2 که جفتش رمزش پسه. اگر یوزر 1 باشه اسمشو میذاره عباس حسن‌زاده و چنل کد ایزی ام اس. اگر یوزر 2 باشه اسمشو میذاره جعفر اصغری و چنل هم کد ام اس. تا اینجا اوکی. الان پروژه‌ای داریم که عملیات کراود داره انجام میده از طریق انتیتی فریمورک. حالا میخوایم یک سیستم جامع لاگین برای این پروژمون درست بکنیم که هر عملیاتی انجام شد روی دادمون لاگش در از ثبت بشه توسط چه کاربری، با چه آی پی، با چه یوزری و این چیزا. بریم که با هم دیگه شروع بکنیم. از سیستم لاگینگ خود مایکروسافت هم میتونیم استفاده بکنیم، ولی ما چون لاگمون میخوایم خیلی پیشرفته تر باشه از یک سرویسی استفاده میکنیم به نام سری لاگ. من اول پکیجش رو نصب میکنم. اینجا کافه براوزر بزنید و اسم سری لاگ رو سرچ بکنید. این پکیج اصلی که میاره برای سریلاک هست که توسط خود شرکت سریلاک هم درست شده. 1 بیلیون تا دانلود داره. من اینو نصب میکنم. اما سریلاک به تنهایی با این پکیج کار نمیکنه. سریلاک نیاز به یه سری پکیج های جانبی داره به نام سینک. اگه اینجا سرچ بکنید سریلاک دات سینک، سینکاش میاد. سینکا چی هستن؟ سینکا همون بخش هایی هستن که تصمیم میگیرن با این لاگ چیکار بکنن. مثلا اینجا ما سینک فایل رو داریم. کارش چیه؟ میاد لاگمون رو روی یه دونه فایل ذخیره میکنه. اینجا ما سینک کنسول رو داریم. کارش چیه؟ میاد لاگمون رو روی کنسول ذخیره میکنه. اینجا سینک دیباگ رو داریم. اینجا سینک اسینک رو داریم و خیلی سینک های دیگه. ممکنه الان من این ویدیو رو میسازم یه سینکی نباشه و شما سرچ کنید یه سینک جدیدی هم میاد. سینک به راحتی قابل ساختن هست توسط هر شخص یا هر کمپانی. من الان هدفم اینه این لاگی که قرار درست بکنیم هم توی فایل ذخیره بکنم، هم توی کنسول چاپش بکنم و هم توی سرویس دیگه جانبی که هدف اصلیمون اون سرویس هست ذخیره بشه. پس این فایل رو من نصب میکنم، در واقع سینک فایل سریلاک کنسول رو نصب میکنم و یک سینک دیگه هست که خیلی مهمه. ببین مثلا اینجا ما سینک SQL سرور هم داریم، میبینید، یعنی میره لاگو روی SQL سرور ذخیره میکنه. ما سینک HTTP داریم، میاد این لاگو از طریق پروتکل HTTP به یه جای دیگه ارسال میکنه. ما سینک دیتا داگ داریم. دیتا داگ یک سرویس ثبت لاگ، یک سرویس آنالیز لاگ هست، میره برای اون ذخیره میکنه و خیلی لاگ های دیگه که لیستش الان میارم ببینید. منتها ما یک سرویس سینک دیگه میخوایم به نام سک. سک یک سرویسی هست که توسط خود سریلاگ درست شده. ببینید بای سریلاگ و یک سرویس فوق العاده ای هست برای ثبت لاگین که میریم اینم توضیح میدیم. من این سینک هم نصب میکنم. پس الان 3 تا سینک با هم دیگه نصب کردیم. اگر لیست سینک های سریلاگ رو بخواید کافیه توی گوگل بزنید سریلاگ سینک. اینجا تمام سینک ها رو براتون میاره. خیلی زیاده، خیلی سینک ها داریم که شما میتونید همزمان با این لاگتون خیلی کارها انجام بدید. مثلا ببینید برای آمازون داره، یه سری سرویس های آمازون داره، برای یه سری سرویس های آپاچه داره
برای سرویس های اژور داره. ببینید چقدر سیستم برای سرویس های اژور داره. برای دیتا داگ داره، دیباگ داره، ایمیل داره. مثلا یه سینکی داره که این لاگ شما رو میاد به یه جایی ایمیل میکنه. اکسل دی ان ای داره، یعنی میاد این لاگ شما رو میفرسته سمت اکسل. فایل رو که گفتم میاد ذخیره میکنه توی فایل. برای سرویس های گوگل داره، HTTP رو گفتم. برای دیتابیس لایت دی بی داره. برای لاگ پرووایدر های دیگه هم حتی داره، یعنی این لاگ شما رو میاد میفرسته سمت لاگ پرووایدر های دیگه که برای دات نت هست، مثل لاگ فور نت، مثل لاگلی. برای دیتابیس های مختلف، برای مایکروسافت تیمز داره، مونگو دی بی داره. بریم ببینیم چیز جالب ترش چیه. برای پوستگرس SQL داره، رابید MQ داره. رابید MQ یک مسیج بروکره، یعنی میاد این لاگ شما رو از طریق مسیج بروکر رابید MQ میفرسته توی سیستم مسیجاتون. دیگه ببینید سک که ما بحث امروز در اصل روی این هست داره. سیگنال آر داره، یعنی لاگ شما رو میاد روی پروتکل سیگنال آر میفرسته سمت جایی که شما تنظیم میکنید. SQLite داره، SQL و خیلی سینک های دیگه. فوق العاده سیستم قوی هست لاگ. ببین حتی تلگرام داره، یعنی لاگ شما رو میفرسته سمت یک بات تلگرامی. و UDP داره، زامارین داره و چیزهای دیگه. و ممکنه هی آپدیت بشه، هی بروز میشه، چون توسط شرکت های مختلف سینک براش ساخته میشه. ما الان 3 تا سینک نصب کردیم، حالا میخوایم اینو کانفیگ بکنیم و باهاش ازش استفاده بکنیم. شما اگه میخواید از سرویس سک سریلاگ استفاده بکنید، کافیه اینجا بزنید سریلاگ سک. یک سایتی میاره برای شما به نام dataloss.co. من برم توی سایتش ببینید که چطور دانلود میشه. میرم توی سایتش، رایگانه، برای استفاده شخصی رایگانه. شما وارد سایتش میشید، اینجا دانلود میکنید و نصبش میکنید. چیز خاصی نداره. وقتی که نصبش بکنید اینجا میتونید سایتش رو باز بکنید، یعنی به صورت یک سرویس روی سیستم شما نصب میشه. این الان در واقع سرویس من، همونطور که میبینید توی لوکال هاستم هست، یعنی سرویسش رو نصب کردم و بعدش سایتش برام باز میشه روی سیستم خودم. حالا میرم دات نتمو تنظیم میکنم که لاگمو هم برای این سرویس بفرسته و هم توی فایل ذخیره بکنه و هم توی کنسول چاپ بکنه. اولین تنظیمی که باید روی بلیزرمون انجام بدیم اینه که میایم توی پروگراممون و باید تنظیمات لاگمون رو اینجا انجام میدیم. در اصل سری لاگمون رو باید تنظیم بکنیم. اول یوزینگش رو انجام میدیم، یوزینگ سری لاگ، این یوزینگش. حالا باید اون سیستم لاگش رو اینجا تنظیم بکنیم. به چه شکله؟ من مثلا میزنم لاگ کانفیگ مساوی است با یه دونه لاگ کانفیگوریشن اول باید درست بکنیم، یه نیو میکنیم و آخرش هم یه دونه کریت لاگر داره. این کریت لاگر در اصل یه دونه ببینید یه دونه لاگر برای ما میسازه. این لاگر کارش همون لاگ کردن است که در واقع لاگو برای ما ثبت میکنه. و این بین ببینید الان اینجا رو من خالی گذاشتم، این خط اینجا تنظیمات رو باید انجام بدیم، اینجا که خالیه. بریم تنظیمات رو انجام بدیم. دات که شما بزنید یه چیزی داره بهت، یه پروپرتی داره به اسم رایت تو که میزنید و بعد دات که بزنید بر اساس اون سینک هایی که نصب کردین اینجا متد های مختلفی میبینید. برای مثال من الان اینجا فایل میبینم، من الان اینجا دارم فایل رو میبینم. چرا؟ چون سینک فایل رو نصب کردم. من الان اینجا دارم کنسول رو میبینم. چرا؟ چون سینک کنسول رو نصب کردم. بریم پایینتر، شما متد سک هم قطعا میبینید. چرا؟ چون من سینک سک رو نصب کردم. پس همینجا اول میگیم توی کنسول چاپ کن، دوباره رایت تو توی فایل چاپ کن که قطعا داخلش از ما اولین چیزی که میخواد کلی چیز ما میتونیم اینجا تنظیم کنیم. همونطوری که میبینید که اکثرش تنظیم شده هست. میبینید مثلا شید فایلز باشه، بافت نشه باشه. هر سینکی یه فیلم جداگانه میخواد، یعنی کلی کانفیگ داره، کلی تنظیمات داره، کلی نکته داره که اون سازنده سینک رو باید برید تو پیجش و پیدا بکنید و کانفیگاشو بخونید. برای مثال چیزی که تو فایل مهمه طبیعتا یه دونه آدرس فایله که دی مثلا و که ازش من میذارم log.txt، این آدرسمه، یا txt، این آدرس لاگ باید بدید. و یه چیز خیلی مهمی هم که داره این بحث رولینگ اینتروارشه که مثلا شما به این سینکتون میگید که مثلا روزانه بیا فایل رو بایگانی کن.
یا مثلا دقیقه بیا بایگانی کن یا هفتگی بیا بایگانی کن. این فکر می‌کنم مهمترین چیزش همین باشه. من اینجا اینو کانفیگ میکنم. این رولینگ اینتروال رو ببینید مدل‌های مختلفی داره. ببینید دقیقه، ماه، ساعت، نامحدود، نمیدونم سال، اینا شما بر اساس سیاست گذاری که دارید و اون در واقع تولرانس وبسایتتون میتونید اینو بگید که چطور بایگانی بکنه. مثلا من میزنم که دقیقه‌ای بایگانی کن که ما ببینیم چه اتفاقی میفته. توی هر سینکی که متد داره قطعا تنظیماتش هم میبینید. تو کنسول ببینید کلی تنظیمات داره. هر سینکی تنظیماتش توی این متدایی که بهش اضافه میشه میتونید تنظیم بکنید. اینا رو تنظیم کردم. یه دونم رایت تو سک داره که اصلی ترین چیزی که از ما میگیره و باید وارد بکنیم URL یا آدرس سرور سکمون هست. توی اینجا آدرسمون اینه دیگه. من اینو الان کپی میکنم اونور. خب طبیعتا اگه شما این سکو توی مثلا کلاود یا سروری باشه که نصب کرده باشید باید آدرس اون سرور رو بدید که طبیعتا یه توش یه قابلیت داره که شما میتونید یک توکن یا API کی درست بکنید بهش بدید که از طریق اون باشه که کسی دسترسی نشه باشه که ما این کارا رو فعلا انجام نمیدیم. ما هدفمون اینه که چطور لاگ رو به درستی ثبت بکنیم. من الان این رو تنظیم کردم و این لاگ رو درست کردم. حالا این لاگ رو چیکار بکنم که تو همه جا بتونم ازش استفاده بکنم؟ سری لاگ یه دونه کلاس استاتیک داره که توی همه جای برنامه شما قابل دسترسه به این شکل. ببینید سری لاگ رو شما بزنید دات یه دونه لاگ دات لاگر. این لاگر توی تمام برنامه شما، توی تمام کلاس ها، توی تمام کامپوننت ها، توی تمام متد ها و هر جایی که فکرشو بکنید قابل دسترسیه. توضیحش هم نگاه بکنید. globally shared logger یک آبجکته که توی همه جا قابل دسترسیه. پس کافیه این لاگی که ما اینجا ساختیم رو بریزیم توی این لاگرمون و همه جا بتونیم ازش استفاده بکنیم. لاگ کانفیگ. این سری لاگ رو چون یوزینگ کردم اینجا دیگه نمیخواد. الان ما توی همه جا به این لاگره یعنی که میرسیم به این و تنظیماتش رو انجام دادیم دسترسی داریم. میریم تستش میکنیم. برای مثال من اولین صفحه‌ای که برای من باز میشه صفحه لاگینم هست. من میام اینجا یه دونه لاگ ثبت میکنم توی آن اینیشیالایزم. این لاگو ببندم که کار لاگو انجام میده. override on initialize. من اینجا میخوام یه لاگی ثبت بکنم. مثلا میگم ببینید لاگ از سری لاگ دات لاگر گفتم همه جا قابل دسترس. وقتی داتو بزنید ببینید ارور و فاتال و نمیدونم اینفورمیشن و وربوس و وارنینگ و رایت اینا رو همه رو براتون میاره. دقیقا مثل هم سیستم لاگ دات نت کار میکنه که ما گفتیم طبقه بندی لاگ ها به چه شکله. من اگه بخوام بهتون نشون بدم کافی شما اینجا بزنید سری لاگ لول های مختلف لاگینگ رو در اصل ما میتونیم اینجا ببینیم. شما تو سایت گیت هاب بیاد اینجا آموزشش هست. اینجا لول هاشو ببینید برای ما زده. از کم اهمیت ترین وربوس شروع میشه تا با اهمیت ترین که فاتال دیگه. اوکی. ارور معمولا اکسپشن های فاتال دیگه اون خطایی که در اصل برنامه‌تون از کار میافته دیگه. بر اساس اون سیستم لاگی که شما دارید دیگه میتونید از این لول ها استفاده بکنید. تمام اینا اختیاریه. شما یه لاگ رو میتونید تو اینفورمیشن بذارید، میتونید تو وارنینگ بذارید، میتونید تو دیباگ بذارید. دیگه سی لاگ اینو هیچ کاری نداره. اینو شما باید تصمیم بگیرید که این لاگ تو چه سطحی از سیاست گذاری شما قرار میگیره. من الان یه دونه اینفورمیشن میذارم. یه پیامی هم توش میدیم دیگه. شما اگه بزنید ببین گفته مسیج تمپلیت یه استرینگه. من الان یه استرینگ درست اینجوری من الان میگم مثلا hello from مثلا لاگین پیج. اوکی. پس هر موقع پیج لاگین باز شد این لاگ ثبت میشه. کجا ثبت میشه؟ جایی که ما تنظیم کردیم. یعنی میره یه دونه log.txt درست میکنه یا اگر نباشه ایجاد میکنه، اگر باشه بهش اضافه میکنه در صورتی که یه دقیقهش نگذشته باشه و بعدش میره توی سک ارسال میکنه، توی کنسول هم چاپ میکنه. رانش میکنیم ببینیم چه اتفاقی میفته. این صفحه لاگین من. الان میریم توی سرور سکمون. این سکمون من اینو یه بار میزنم. ببینید این لاگمون افتاد hello from login page و قابلیت باز شدن داره. اینجا رو نگاه بکنید. من این یه لینک توره. من روش کلیک میکنم و باز میشه و اینجا یه سری چیزها داره که من هدفم اینه که به اینها برسیم.
که این لاگ درست باید به چه شکل ثبت بشه. اینو من الان ثبت کردم. بریم ببینیم فایلش هم درست شده یا نه. توی درایو دیمون میریم. خب ما دی نداریم طبیعتا. اینو میکنیم سی. ببینیم تو سی قبلا من آیا چیزی به اسم لاگ داشتم یا نه. خب یک بار دیگه رانش میکنیم. خب بریم توی سکم. خب الان من دوباره بزنم. خب طبیعتا الان 2 تا اومد. میبینید الان 2 تا اومد. بریم ببینیم که توی درایو سی آیا ذخیره شده یا نه. این ذخیره نشده به احتمال زیاد، چون دسترسی نداره. این اپلیکیشن من تو درایو سی روت سی ویندوز نمیذاره چاپ بکنه. یکی از خوبی اصطلاحی اینه اکسپشن ببینید نمیده. اون لاگی که کار نمیکنه دیگه دخالتی نمیده، کار نکرده. من برای اینکه کار کنه توی دسکتاپ مثلا میذارمش. این آدرس دسکتاپ رو من بردارم، از همین عکسی تقلبی میکنیم، کپی. خب اینجا آدرس رو به این شکل میزنیم. خب جای این آدرس سایت رو میگیم log.txt. خب الان اومد. ببینید اینجا ساخته شد. من بازش میکنم. ببینید این لاگمون رو زد، اینجا تاریخ زد، اینجا زمان رو زد، اینجا گفت از نوع اینفورمیشنه و اینجا هلو ورد رو برامون زد. اما این نکتهش اینجاست بچه ها. ببینید اینو میبندم. توی تمام سینک هایی که وجود داره یه تنظیم داره به اسم output formatting یا تمپلیت، مسیج تمپلیت، که ببینید برای مثال دیفالت کنسول من الان اینه. این چیه؟ شما اگه توی گوگل سرچ بکنید سیلاگ مثلا output formatting یا formatting output رو سرچ بکنید، یه همچین چیزی برای شما میاره. شما میتونید تنظیم کنید. بگید مثلا توی کنسول من اول تاریخ رو چاپ کن، بعد مثلا لیول لاگم رو چاپ کن، بعد مسیجم رو چاپ کن. تمام اینا قابل تنظیمه. ببین برای مثال شما اینجا میتونید بگید مثلا اکسپشن رو با این واژه میتونید تعریف کنید، لیول رو با این واژه میتونید تعریف کنید، مثلا 3 حرفی باشه، 2 حرفی باشه. مسیج هم اینجوری تعریف میکنید، یه دونه یه خط جدید بذار، بعد پروپرتی ها رو بذار، بعد مثلا تایم اسپن رو بذار. الان برای مثال من پروژه‌مو ران میکنم. این تمپلیت رو میتونید تغییر بدید. ببینید اینجا چطور داره انجام میشه. الان خروجی کنسولم دیگه. ببین اول میاد تایم اسپن رو میذاره، بعدش میاد لیول رو میذاره و بعدش مسیج منو چاپ میکنه. حالا مثلا من میخوام بگم علاوه بر اینها مثلا میخوام اینفو رو بیارم پشت تایم اسپن. اوکی، میام الان به این شکل میگم که لیول اینه دیگه. من میام حالا اینجوری تعریفش میکنم. برای مثال اینجا ببینید وقتی بزنم اینا تمپلیت داره فکر کنم. بله output template اینجا تعریف میکنم. اول میام دیفالت خود سریلاگو میذارم، چون قرار نیست ما چیزی رو حفظ کنیم دیگه. به این شکل اینجوری الان من تمپلیت رو گذاشتم. حالا این لیول یو رو میارم اینور، میارم اینو کات میکنم، میارمش اینجا. بعدش یه فاصله میدم. مثلا بعدش دوست دارم یه ادساین بذارم، یه ادساین میذارم. بعدش میگم تایم رو بزنم، بعدش مسیج رو بزنم، بعدش یه خط جدید بذار و اگر اکسپشنی بود بعدش بدم. من الان اینو ران میکنم. این کنسول من ببینید الان تمپلیت من عوض شد. اینو آوردم اول، بعد یه ادساین دادم، بعدش مسیجم. ببینید توی سک یه قابلیتی داره که میاد مسیج ها رو بر اساس پروپرتی های مختلف میتونید شما ذخیره سازی بکنید. برای مثال این لاگ اشتباهه. شما نباید لاگ رو بر اساس یک سیمپل تکست ساده ذخیره بکنید، بلکه باید پروپرتی های توش رو مشخص بکنید. برای مثال این لاگین پیج رو شما میتونید به عنوان یک پروپرتی توی سکتون ذخیره بکنید. چطور این کار رو انجام میدید؟ اینجا توی لاگین پیج هم که اینجا باشه من دارم میزنم، شما به جایی که بزنید لاگین پیج اینجا کافیه اینجوری بزنید پیج و بعدش بگید بذار توش لاگین پیج.
این خیلی فرق میکنه با لاگ قبلی. این خیلی بهتره. چرا بهتره؟ بریم که ببینیم. ببین الان من اینو باز بکنم که لاگین پیجم بیاد. الان این لاگ من ثبت شد. بریم توی سک ببینیم به چه شکله. من دوباره میزنم. ببینید این سری لاگین پیج همون متن رو بهمون نشون میده. ببینید این متن دقیقاً برابر همین متن دیگه، درسته؟ ولی این رو به صورت یک پروپرتی شناسایی کرده. یعنی چی؟ اینجا یک پروپرتی گذاشته به نام پیج و مقدارش رو گذاشته لاگین پیج. لاگ درست به این شکله. شما باید تمام المان های مهمتون که توی لاگ هست، حالا المان ها مثل چیه؟ مثل آی پی، مثل یوزر کاربر، مثل اسم کاربر، مثل ایمیل کاربر، مثل رول هایی که داره و تمام اینا رو به صورت پروپرتی باید ذخیره بکنید. به این نوع ذخیره سازی میگن structured لاگ یا لاگ ساختار یافته. پس لاگ فایلی یا کنسولی خیلی به درد ما نمیخوره. فرض کنید 6 ماه شما دارید لاگی رو ذخیره میکنین و بعد 6 ماه میگن سیستم شما از کار افتاده یا یک کاربری نمیتونه از سیستم شما استفاده بکنه. شما کافیه یوزر کاربر رو بگیرید، بیاید اینجا بر اساس پروپرتی عنوان کاربر، یوزر کاربر سرچ بکنید و لاگ های کاربر رو بیارید و کامل به ترتیب بخونید که ببینید توی سایت شما چه کارهایی رو انجام داده. ببینید سری لاگ یک قابلیتی داره. شما اینجا میتونید شبیه اسکیل سرور کوئری بزنید و لاگ هاتون رو اینجا فیلتر بکنید. برای مثال اینجا پیج زده چیز، اینجا خیلی راحت میگید پیج مساوی است با مثلا با لاگین پیج. میگه اون لاگ های رو بیار که پروپرتی پیجشون مساویه با لاگین پیج باشه. الان اینجا نمیاره احتمالاً چون من اشتباه زدم. الان آورد. ببینید به این شکل من کوئری رو زدم و فقط لاگی که لاگین پیج ها رو آورده و این خیلی مهمه و این خیلی مزیت عالی هست که سری لاگ و سک با همدیگه توسط یک کمپانی و هدفشون هم همین بوده که به یه لاگ ساختار یافته شما برسید. خب سری لاگ بچه‌ها یک قابلیتی داره. با مایکروسافت اومده یه سری کارا با هم انجام دادن. یه دیپندنسی اینجکشنی و در واقع یه دیپندنسی رو راه اندازی کردن. شما بزنید سری لاگ دات اکستنشن، اینو شما نصب کنید. ببینید سازندش کیه؟ توسط مایکروسافت و سری لاگ، یعنی با هماهنگی مایکروسافت و سری لاگ این پکیج ساخته شده. این پکیج میاد چیکار میکنه؟ میاد انجین سری لاگ رو اضافه میکنه به انجین لاگین ASP.NET کورتون و خیلی اتفاق جالب اینجا برای ما میفته. من الان نصب کردم، حالا باید فعالش بکنم. چطور میام فعالش میکنم؟ میام اینجا در واقع اینجا که سرویس ها وجود داره میگم بیلدر توی پروگرام دات سی اس دات لاگین دات، ببین یه چیزی داره اد سری لاگ الان اینجا به ما اضافه میشه. ما اومدیم با این کار در واقع پایپلاین یا انجین لاگین ASP.NET Core رو که داخل خودش داره لاگا رو ثبت میکنه یا توی کنسول میاد و وصل کردیم به سری لاگ. از الان به بعد همه لاگ های خود ASP.NET Core سمت سری لاگ ارسال میشه و این سری لاگ هم بر اساس تنظیماتی که ما بهش دادیم میاد اون لاگو سمت سک و فایلامون ذخیره سازی میکنه. الان من یک بار دیگه برنامه‌مو ران میکنم. خب بریم توی سک ببینیم چه اتفاقی میفته. من اینو پاک میکنم. ببینید چقدر لاگ اضافه شد. این لاگ هایی هستش که در واقع انجین خود ASP.NET Core سمت سری لاگ میفرسته و سری لاگ هم سمت سک میفرسته. ببینید تمام اتفاقاتی که من فقط یک صفحه رو باز کردم افتاد. اینجا داره به ما میگه، ببینید میگه یوزر یه ریکوست داده به این آدرس که فب آیکون رو بزنه و مقدار 404 گرفته، نات فاند شده و اینا کاملا به صورت استراکتد ذخیره شده. ببینید پروپرتی هایی که برای ما ذخیره کرده چیه؟ استاتوس کدش رو به ما داده، نمیدونم اسکیماش رو به ما داده، آدرسی که خواسته بگیره رو داده، متد گت کرده، نمیدونم و تمام این چیزها رو فرستاده. خب طبیعتا شما ممکنه نیاز باشه یه سری از این لاگ ها رو نخواهی و باعث سنگین شدن لاگ های شما بشه. سری لاگ یک قابلیتی داره که شما میتونید فیلترش بکنید، یعنی بگید که مثلا اینا رو برای من نذار. برای مثال من میخوام هر چیزی که در از اسکیم HTTP رو میخوام حذف کنم، میگم
هر لاگی که پروپرتی اسکیم HTTP داشت و حذف کن، فیلترش کن، اصلا نفرست سمت سک من یا سمت فایل من نفرست. چطور این کار میکنم؟ توی تنظیمات شما وقتی بزنید یه چیز داره به اسم دات فیلتر که اینجا دوباره یه گزینه داره به اسم بای اکسکلود. توی اکسکلود شما براش تعریف میکنید که چه اتفاقی بیفته. ببینید ورودی چی میگیره؟ یک فانک میگیره که یک ورودی لاگ ایونت داره و یه دونه بولین، یعنی این ورودی ماه و این خروجی من قبلا درباره فانک صحبت کردم، ویدیو رو توی دسکریپشن میذارم ببینید اگر نمیدونید چیه. یک ورودی لاگ ایونت به من میده. لاگ ایونت دقیقا همون لاگیه که قرار ثبت بشه. اگر ترو باشه یعنی اکسکلود میشه و سمت سرور نمیفرسته، اگر فالس باشه میفرسته یعنی فیلتره انجام نمیشه، اگر فالس باشه ترو میشه یعنی فیلتره انجام میشه. پس میشه EV یعنی ایونت هم. الان اینجا باید ترو فالس برگردونم. اینجا ارور میده، من دیفالت رو میذارم ریترن ترو، ریترن فالس. اگر اینو بذارم الان باید همه چی رو ذخیره بکنه. من اگه برعکس نگفته باشم یک بار دیگه رام میکنیم. اینو میزنم from now، از الان. سایت هنوز بالا نیومده. بله ببینید چون فالس برگردوندم یعنی فیلتر روش انجام نمیشه و لاگمون ذخیره میشه. ببینید الان همه لاگ‌ها ذخیره شد. درست؟ حالا من میخوام فیلتری بذارم که اسکیما HTTP ما کلا حذف بکنه. شما بر اساس تمام این پروپرتی ها میتونید فیلترتون رو بذارید، یعنی تصمیم با شماست بر اساس سیاست گذاری لاگین خودتون. یا میتونید مثلا متد گت رو چیز بکنیم، یا میتونیم بگیم بر اساس سورس، مثلا سورس کانتکستمون این لاگ از طرف ASP.NET Core هاستینگ دیاگنوستیک داره تولید میشه، میتونیم بر اساس سورس باشه. من بر اساس اسکیم HTTP مون میخوام حذف کنم چون HTTP خیلی لاگ ممکنه بندازه، میخوام حذف کنم. میام چیکار میکنم؟ خب من اینجا یه بریک پوینت میذارم که ببینم مقدار این ایوه یا ایونت لاگ ایونتمون چی میتونه باشه که ما بتونیم اسکیما رو فیلتر بکنیم. خب این بار اولی که اومد پروپرتیش 3 تا، ولی لاگ ما پروپرتی زیاد داشت دیگه، حدود 10 تا بیشتر پروپرتی داره، پس این به درد ما نمیخوره. من اینو میزنم تا برسیم به لاگ هایی که پروپرتی زیادی دارن. اینم نیست، اینم نیست، اینم نیست. این 14 این یکی از لاگ هایی که در واقع ما میخوایم فیلترش بکنیم. این اکسپشن، این پروپرتی، این اسکیم کی اینه و ولیوش هم که HTTP باید باشه. پس میشه ور مثلا پراپ اسکیما مساوی است با ev.property.get کلیدش چی بود؟ اسکیما یا اسکیمی. خب اینو من گرفتم. اگر مخالف نال بود، اگر مساویه با HTTP بود ریترن کن ترو، یعنی وقتی ترو باشه عملیات فیلترینگ انجام میشه. اینو من فکر کنم باید داد تو استرینگشو بزنم. خب ما داخل این ایف یه بریک پوینت میذاریم تا اینجا ببینیم اوکی هست یا نه. خب بچه‌ها اومد اینجا اسکیما HTTP. من فکر میکنم این دابل کوتیشنش هم باید بذاریم، احتمالا الان این تو نمیره. ببینید بله به این شکل میشه. این دابل کوتیشنش هم خود ESP داره در اصل میفرسته. یک بار دیگه رانش میکنیم. الان اوکی شد. الان گفتم اگر تو پروپرتی هاش یه چیزی داشت به نام اسکیم و مقدارش HTTP بود فیلترش کن و سمت لاگ سینک های ما نفرست، سمت سک ما
نفرست. من میام این سک رو دوباره تنظیم میکنم from now. الان هیچ لاگی به من نشون نمیده. یک بار دیگه رانش میکنم. دیگه الان اون لاگای اضافه HTTP اینا رو دیگه برای ما نباید ثبت کنه. بله خیلی کمتر شد. ببینید دیگه این لاگا اون اسکیما رو نداره. ببینید دیگه هیچ کدوم این لاگا اسکیما رو نداره. باز اگه بخواید میتونید فیلترش کنید بر اساس میگم اون سیاست گذاری که خودتون دارید. میتونید این لاگ ها رو فیلتر بکنید. خب حالا ما میخوایم به این لاگ سکمون که وجود داره کوری های SQL که داره سمت SQL میره رو هم اضافه بکنیم. یعنی هر کوری که سمت SQL مون میره به عنوان add, edit یا هر چیز دیگه ای میخوایم توی اینجا ثبتش بکنیم. چطور این کارو بکنیم؟ توی Entity Framework قابلیت لاگینگ وجود داره. کافیه برید توی صفحه اصلیتون، نه نمیخواد، کافیه برید توی program.cs تون. اینجا که ما در از سرویس HTTP کانتکست رو زدیم، DB کانتکستمون رو به عنوان فکتوری اضافه کردیم. من قبلا گفتم فکتوری چی هست. برای استفاده از DB کانتکستتون برید ویدیوشو ببینید، میذارم بالا ببینید. ببینید اینجا ما تو آپشن اومدیم و این تنظیمات رو انجام دادیم. آپشن یه چیزی داره به اسم لاگ تو، میگه کجا من این لاگ رو ذخیره بکنم، کجا لاگ بندازم. من میگم برو توی سیستم لاگ سری لاگ، توی لاگرش داد به عنوان اینفورمیشن ذخیره کنید. لاگ تو بفرست سمت اینفورمیشن لاگ سری لاگ. چیز دیگه ای که داره اینه که ببینید enable detail error، میگه اروری که میدی، هر اروری که خوردی توی entity framework توی ارتباط با SQL تو برو دیتیلش رو برای من لاگ بنداز. مورد بعدی که وجود داره اینه که یه دونه دیگه داره enable sensitive data logging، یعنی دیتای حساس هم لاگ بنداز. من یک بار دیگه ران میکنم، اینم میزنم from now که فقط از الان به بعد رو به من نشون بده. خب این صفحه من وارد میشم، میام اینجا باید یه کوئری بزنه که تا این دیتا رو از دیتابیس بگیره به من نشون بده دیگه. پس باید الان توی سکم یه کوئری چیز داشته باشم. به به چقدر دیتا اومد برای من. دیباگ. میبینید بچه‌ها این تو بحث دیباگ در واقع اینا رو داره انتیتی فریم هم میفرسته برای سری لاگ هم و سری لاگ هم میفرسته. میبینید چقدر دیباگ اینجا برای من آورده. دیباگ میبینید دیباگ، همه دیباگ. من دیباگا رو نمیخوام. ببینید اینجا من میگم که نمیخوام اون دیباگا ثبت شه، میگم مینیمم لولش. ببینید خودش به صورت دیفالت روی دیباگه، یعنی همه رو برای ما میخواد لاگ بندازه. ما میگیم آقا این کار رو انجام نده، بیا برو مینیمم لول تو بکن. چی بزنیم مینیمم لول رو؟ این تایپش چیه؟ لاگ لول دات اینفورمیشن. در اصل من فقط اون چیزا رو میخوام، کوئریه رو میگم دیگه. اینجا execute db context ببینیم لولش چیه. لولش بچه‌ها ببینید اینفورمیشن. من اینو میخوام دیگه، من این لاگو میخوام از entity framework. execute db کامند که میاد، کامندم حتی برام میفرسته. ببینید کامند تکست میگه من این کامند تکست رو اجرا کردم. من فقط اینو میخوام. من در اصل فقط اینفورمیشن رو میخوام. درست؟ پس میام اینجا میگم مینیمومش رو بکن. اینفورمیشن یعنی دیباگر رو اصلا برای من نفرست. من دوباره میام سری لاگم رو میگم که از الان به من نشون بده from نه خالی شد. دوباره میزنم. الان دیگه اون دیباگر رو برای من نمیفرسته، فقط اینفورمیشن ها رو برای من میفرسته. میرم داخل تا یه کوری entity framework هم بزنه. الان اینجا باید کوری زده باشه. میام اینجا ببینید الان خیلی کم شد. اینا رو ببینید خود entity framework زده، لاگ های انتیتی فریم که باز میتونید اینا رو بر اساس اون تکنیک فیلترینگ بیاید فیلتر بکنید دیگه. ببینید این سنسیتیویتی دیتایی که من گفتم بیا ذخیره بکنه، ببینید اینجا زرد کرده. چرا؟ چون لولش وارنینگه. تمام دیتا رو اینجا برای ما فرستاده. اون کامند هم کجاست؟ execute db کامند. این کامند هم ببینید اینجا کامندمو زده. من گفتم به اینها میگن پروپرتی. الان من میخوام یک پروپرتی دیگه اضافه بکنم به این لاگی که داره ثبت میشه به عنوان یوزر، و نام کاربری که داره این کامند رو برای من میزنه، این کامند رو توی اسکیل داره میزنه رو
میخوام توی لاگم ثبت بکنم. چطور این کارو بکنم؟ میام میگمش که ببینید سری لاگ یه چیزی داره به اسم پروپرتی که شما میتونید از جاهای مختلف به این پروپرتی اضافه بکنید. برای مثال این لاگایی که شما میبینید داره از یه منبعی میاد دیگه. ببینید من اگه بخوام اینجا توضیح بدم، ببینید من یه ذره این منبع شماه، حالا از هر جا اینم سری لاگ در واقع سک شماه که در دیتا از اینجا میاد سمت این. حالا اینجا الان اینجا EF ممکنه یه چیز دیگه باشه. وقتی شما پروپرتی رو اضافه کنید یه قابلیتی داره به اسم پوش پروپرتی. میاد چیکار میکنه؟ میاد به این پروپرتی رو اضافه میکنه. یعنی هر موقع این خواست لاگ رو ثبت بکنه این پروپرتی هم به همراهش میره اینجا برای ما ثبت میکنه. ما الان از این قابلیت سری لاگ میخوایم استفاده بکنیم و یوزر نیم رو، آی پی رو، کاربری که در واقع دیوایسی که کاربر داره استفاده میکنه، مرورگری که داره استفاده میکنه، تمام اینها رو از طریق این قابلیت میخوایم به این لاگ های انتیتی فریمورکمون اضافه بکنیم. چطور این کارو بکنیم؟ اول میایم اینجا توی تنظیمات یک قابلیتی داره به نام enrich که میاد لاگ شما رو در واقع توسعه میده. داتو که بزنید ببینید from log context. این log context همون چیزیه که براتون کشیدم. در اصل اون چیزایی هستش که برای ما اضافه میشه، تهش نباید بستشه. الان من سری رو تنظیم کردم، گفتم اگر جای دیگه یک کانتکسی، یه چیزی، یک پروپرتی اضافه شد به لاگ ما، اونم برو اشکالی نداره، برو همراه لاگ‌های دیگه ثبتش کن. حالا من میخوام یوزر رو اضافه بکنم، درسته؟ یوزر، آی پی، کاربری که داره استفاده میکنه، مرورگری که داره استفاده میکنه، تمام اینا توی HTTP کانتکست ماه، چون ارتباط HTTP ها همش توی HTTP کانتکسته. ما کجا به HTTP کانتکست دسترسی کامل داریم؟ توی بلیزر، توی صفحات SSR مون، مثل صفحه لاگینمون. ولی یک جایی که توی همه جا بخواد شامل بشه، بهتر اینجا میدل ویره. اگر نمیدونید میدل ویر چیه، ویدیوشو گذاشتم بالا، برید حتما ببینید. پس من میام یک میدل ویر درست میکنم که این میدل ویر وظیفش اینه که کانتکست اضافه بکنه، پروپرتی اضافه بکنه به لاگ های ما. میرم اینجا راست کلیک میکنم تو بخش add new item، اینجا سرچ میکنم میدلویر. میدلویر رو که بزنید اینجا اسمش هم میذاریم لاگر میدلویر. کارش اینه که گفتم اون کانتکست رو اضافه بکنه که اینجا تنظیماتش هست. اینجا هر موقع یک پکتی داره میاد یا میره از این متد رد میشه. من ویدیوشو ببینید کامل توضیح دادم. اینجا حالا میخوام به سری لاگ بگم که این چیزا رو برای ما اضافه بکنه. سری لاگ یه چیزی داره به اسم لاگ کانتکست دات، یه چیزی داره به اسم پوش پروپرتی. اینجا پروپرتی میتونید اضافه بکنید. من یک پروپرتی میخوام به نام یوزر که فعلا خالیه، یک پروپرتی میخوام به نام پوش پروپرتی به نام آی پی که فعلا خالی میذاریم، یک پروپرتی میخوام به نام مرورگر پوش به نام براوزر که میخوام بگم که براوزر کاربر چیه. فکر حتی سیستم عاملش هم میتونیم. ببین لا کانتکست دات پوش پروپرتی به نام مثلا OS، همه اینا خالی میذارم. حالا میخوایم اینا رو پر بکنیم. اولین چیزی که هست یوزریه که میخوایم بهش دسترسی داشته باشیم. توی HTTP کانتکستمون اگر یوزر لاگین کرده باشه و به اصطلاح آیدنتیتیش توی سیستم باشه، توی HTTP کانتکست دات یه چیزی داریم به اسم توی یوزر، توی اینجا هست اگر لاگین کرده باشه. اگر نکرده باشه اینو ما نداریم. یه چیزی داریم به اسم ما الان میریم identity دات، ببینیم نیم داره اینجا، نام کاربر رو داریم. من میگم اینجا نیم یا یوزر نیم، درست؟ نام کاربر اینو من میذارم جای این. خیلی راحت گذاشتم. فقط این خط سبز رو کشیده. چرا کشیده؟ چون گفته ممکنه نال باشه دیگه، یعنی کاربر هیچ یوزری نه، مثل صفحه لاگینمون. مثل صفحه لاگینمون هیچ یوزری وجود نداره که. پس من اینجا یه علامت سوال میذارم که اگه نال نبود بیاد این کارو بکنه که به اکسپشن نخوریم.
میریم سراغ IP رو چطور به دست بیاریم؟ توی HTTP context dot یه چیز داره به اسم connection. اینجا یه چیز داریم ریموت، ببینیم ریموت IP آدرس دات تو استرینگش میکنیم که این هم میگه ممکنه نال باشه، یعنی من IP رو نداشته باشم. خب اینو من باز چون HTTP دیگه، HTTP در اختیار یوزر کلاینت میتونه چیزهای دیگه بفرسته. میریم تو بحث براوزر و OS. من فعلا اینا رو خالی میذارم، یه بار رام میکنیم ببینیم اوکی میشه. فقط این میدلور رو من الان ساختم، حالا چطور وارد مدارش بکنم؟ میریم اینجا میدلویرش رو بعد از اتنتیکیشنمون میذاریم که یوزر پر شده باشه، چون یوزر رو کی پر میکنه؟ میدلویر اتنتیکیشن و اتورایزیشن. پس میشه app.use. اینجا برامون یه دونه اکستنشن متد هم درست کرده برای اینکه چیز باشه. اینو من باید صدا بکنم. میشه اینجا یوزینگش رو باید انجام بدیم. من الان میدلوری که درست کردم و طراحی کردم و اینجا گذاشتم وارد مدارش کردم. الان رانش میکنیم. الان لاگ ما باید چیز باشه. من from now میزنم. الان لاگ ما باید به همراه نام کاربری و آی پی باشه. خب طبیعتا اینجا الان لاگ افتاده ولی یوزرمون خالیه. ببینید من الان نگاه بکنیم، ببینید اینجا نگاه کنید، ببینید آی پی اضافه شده، او اس اضافه شده، براوزر هم اضافه شده، یوزر نیم هم اضافه شده. فقط آی پی که مشخصه چون از لوکال داره اضافه میشه. الان اینو بزنه. اگر از سرور باشه، سایتتون توی سرور باشه، خب آی پی یوزر رو میزنه. چون من لوکال دارم اضافه اجرا میکنم اینو زده. او اس خالیه، خب طبیعتا براوزر خالیه، یوزر نیم هم خب طبیعتا نداره. من حالا عملیات لاگین رو انجام میدم که یوزر نیم پر بشه، ببینیم چی میشه. من from now میزنم، اینجا میزنیم from now. خب وارد میشیم. الان یوزرمون پره. الان لاگ انتیتی فریمورکش با یوزر باید ثبت شده باشه. من دنبال لاگ انتیتی فریمورک میگردم. بله اینجا رو نگاه بکنید. آی پی اوکی، این که هیچی. این یوزرنیم، ببینید یوزرنیم منو زده. اوکی. شما حالا مثلا یه پروپرتی چنل میخوایم دیگه. ما توی کلیم لاگینمون یه کلیم گذاشتیم به اسم چنل. اینجا رو اگه لاگین رو نگاه بکنید، به ما اینجا یک کلیم گذاشتیم به اسم چنل. من الان این کلیم هم میخوام بگیرم توی لاگم ثبت بکنم. بر اساس سیاست ها ممکنه یه خیلی چیز مهمی باشه برای من. پس میخوام این کلیم من بگیرم و توی لاگم ثبت بکنم. میام اینجا توی میدل ویرم، اینجا یه دونه میزنم به اسم چنل. عین همین درست میکنم. اینجا میزنم چنل. رولش رو چطور بگیریم؟ اینجا گزینش هست. ببینید اینجا یوزر رو میزنیم دات کلیمز داره. میبینید اینجا کلیمز داره. بعد میگم first all default، یعنی آیا پیدا میشه یا این کلیم رو داره یا نداره دیگه. حالا میگه بعد میگم که کلیم تایپش باید چی باشه. یا باید چیزی به اسم تایپ داره. تایپش از نوع چنل بود دیگه. من اینجا تایپش رو گذاشتم چنل دیگه، درسته؟ اینجا لاگین پیجمو ببینید، به این میگن تایپ، به این میگن ولیو. شما کلیم میسازید همیشه اینور تایپ، اینور ولیو. اینجا میشه تایپ، اینجا میشه ولیو. پس تایپ کلیم من چنل. اگر بود علامت سوال first all default type q.type. اینجا باید مساوی اینجوری بذارم. میگم اگر بود بیا مقدار ولیوشو بذار. خیلی حواستون به این نالیبلا باشه چون ممکنه نباشه. خیلی وقتا تو این لاگینگ ها خیلی وقتا خیلی پکیج ها میره و میاد و این کلیم و اینا اصلا توش نیست. خب من اینو دوباره میزنم from now. دوباره لاگین رو انجام میدم. خب اینجا باید الان چیز منم بزنه، چنل منم بزنه. بریم اینا. ببینید چنل هم اضافه کرد. میبینید چقدر ساده ما داریم یک لاگ خیلی کامل درست میکنیم که خیلی راحت بعدا میتونیم از اینها سرچ بکنیم، آنالیز بکنیم، ببینیم یوزر چی کارها کرده چی کارها نکرده. میبینید من الان خیلی راحت این تیکر اینجا بزنم، ببینید میره تمام. اینجا خودش حتی کدش داره، میگه تمام لاگ هایی که یه پروپرتی داره به نام چنل و مقدارش کد ایزی ام اس هست رو برای من ببینید. همه لاگ ها رو اینجا برای من اوورد. میبینید
چقدر راحت اینجا چیز کردم. خب تا اینجا زدم. حالا میخوایم اطلاعات دیگه ای رو اضافه بکنیم. ببینید پوش پروپرتی، پوش در واقع مرورگر، او اس رو میخوایم اضافه بکنیم و دیوایس هم میخوایم اضافه کنیم. از چه دیوایسی داره استفاده میکنه؟ از موبایل داره استفاده میکنه. اینجا میزنم دیوایس. مقدارش این مقادیر رو چطور بگیریم؟ ببینید شما وقتی یک سایت رو باز میکنید، مثلا من این سایت گیت هاب، من F12 میزنم و میرم توی تب نتورک. من یک بار صفحه رو رفرش میکنم. ببینید تو هر پکتی که شما با سایتتون بالا پای میکنید، الان مثلا من سایت، این سایت اصلیه، خب میام توی رسپاند، هیدراشو که بیارید، یه هیدر خیلی مهم که خیلی نیست، ولی یه هیدر به درد بخوری داره به نام، ببینیم اینجا داره یا نه، ریکوست هیدر به نام یوزر ایجنت. اگه من اینجا پیداش بکنم، این یوزر ایجنت، این یوزر ایجنت هیدریه که خود مرورگر شما داره میسازه. یعنی شما با کروم باشی کروم میسازه، با فایرفاکس باشی فایرفاکس میسازه و بر اساس یک استاندارد اینو میسازه و خودش رو معرفی میکنه. الان اینجا رو نگاه بکنید. ببینید گفته از ویندوز انتی دارم استفاده میکنم، 64 بیتی هست، نمیدونم وب کیتم اپل وب کیت، انجینم کروم انجینه چون مرورگر اج کرومیوم دیگه، بعد نمیدونم استاندارد فلانه، ورژنم اج فلانه. خب طبیعتا شما بخوای اینو پارس بکنی کارت خیلی سخت میشه. یک پکیجی هست به نام یوزر ایجنت پارسر یا مخففش میشه UA پارسر، UA پارسر یا یوزر ایجنت پارسر. این پکیج برای دات نت نبوده ولی دوستان زحمت کشیدن این رو تبدیلش کردن و یک نسخه دات نتی ازش درست کردن. من اینو نصب میکنم و کار باهاش هم خیلی ساده هست. ببینید اینجا شما، من اول یوزینگش رو بزنم، using UA parser دات هم هیچی توش نداره. خب UA parser دات parser دات یه دونه get دیفالت داره، یه دونه اول از این یه دونه get دیفالت میکنید به اسم مثلا ور پارسر مساوی است با این. من الان یه دونه ازش get دیفالت کردم، بعدش میگیم که پارسر دات، ببینید پارس او اس، پارس یوزر ایجنت، پارس دیوایس، دقیقا اون چیزایی که میخوایم هست. پارس یوزر ایجنت مثلا اطلاعات هویتیشو به اون میده، پارس یوزر ایجنت، و بعد میگه یوزر ایجنت رو به من بده. من یوزر ایجنت رو میخوام دیگه، اینو میخوام. باید از هیدر HTTP کانتکست هم بکشم بیرون، این مقدار رو در بیارم و بفرستم تو متد این تا اطلاعات هویتی رو به ما بده. چطور این کارو بکنم؟ کافیه بگی http context.request، چون توی ریکوست داره میاد سمت ما، هیدرز به صورت کیپر ولیو. حالا میگه چه هیدری رو میخوام؟ میگم هیدر یوزر ایجنت. در اصل دارم این کلید رو براش میفرستم دیگه، این کلید رو بهش میفرستم، اینو به من میده. میگم یوزر ایجنت رو فرستادم داخلش پارس کنه. فقط من اینو قبلش توی یه دونه استرینگ میزنم به اسم UA str مثلا، که اگر نال بود به اکسپشن نخوریم، چون ممکنه کاربر از طریق یک مرورگری مثل مرورگر داک داک گو، اینا که خیلی روی پرایوسی اینا حساسن، اصلا یوزر ایجنتی برای ما نفرسته و اشکالی هم نداره، یا یوزر ایجنت ناقص بفرسته، هیچ اشکالی نداره. میگم اگر UASTR مون نال نبود، میشه string dot is null or white space نبود، UAST مساوی فالس بود، بیا این پارس مارسا رو انجام بده. اینجوری خیلی بهتر میشه. بعد میشه UASTR رو میفرستیم توش، نتیجه چی به ما میده؟ یه دونه آبجکت یوزر ایجنت به ما میده، میشه یوزر ایجنت مساوی است با فلان. الان ما اطلاعات هویتی رو داریم، مثلا اینکه چه مرورگر. میریم اطلاعات OS رو میگیریم، میشه OS به اسم OS
مساوی است با دوباره پارسر اینجا یک get os داره. ببینیم دیگه چیا داره. پارس os داره که اینجا دوباره میگه یوزر ایجنت رو به من بده تا برم تحلیلش بکنم بگم که سیستم عاملش چیه. یه دونه دیوایس داره، دیوایس به اسم دیوایس. این سری پارس دیوایس داره، دوباره یوزر ایجنت رو از ما میگیره و میره پارس میکنه. اگر اینا اوکی بود بعدش من این پوشا رو انجام میدم. اینجوری خیلی بهتره. آوردمش توی این ایفه و حالا میگم اگر اوکی بود توی براوزر میشه user agent dot. ببین یه چیزی داره به اسم فامیلی. فکر میکنم فامیلی منظورش همون چیز باشه که از چه مثلا فایرفاکس، کروم یا چیزی من میزنم فامیلی. ببین حتی ورژنش هم میاره. من اینجا میزنم براوزر ورژن، براوزر ورژن که میشه دات مینوره یا ماژوره نمیدونم. باید ببینیم او اس رو میزنیم os دات. اینجا هم ببینید فامیلی و ماژور و ورژن و این چیزاشو داره. توی دیوایس هم میزنیم دیوایس دات برند مدل. من برند رو میزنم، مدل هم میزنم دیوایس برند. یه دونه همین میزنم دیوایس مدل، اینو میزنم مدل. ببینید چقدر راحت داریم لاگمون رو کامل میکنیم. بهترین روش سیستم لاگینگ همین روشیه که دارم بهتون میگم. تا اینجا اومد لاگ اوکی شد. ما بریم لاگ رو بگیریم توی اینجا. من یک بار دیگه رفرش میزنم ببینیم لاگی چیزی اومده یا نه. اینو من بذارم from now. یک بار دیگه رفرش بکنم. آها اینو باید بردارم. خب ببینید بچه ها پروپرتیش اضافه شد. براوزرش اجه. خب این مینور نیست. ببینید اینو اشتباه من زدم. مینور نیست. چنل رو نیاورده. چرا نیاورده؟ چون هنوز عملیات لاگین انجام نشده دیگه. چنل توی کلیم های لاگینمون بود. ببینید برند دیوایس رو نیاورده، مدل رو نیاورده، یعنی یوزر ایجنت ناقص اومده یا اشتباه پارس کرده. آی پی آورده، او اس آورده. ببینید ویندوز. برای اینکه ما ببینیم چی به چیه اون یوزر ایجنت میتونیم اینجا بریک پوینت بذاریم که بریم ببینیم چی پارس میکنه، چه چیزایی رو. پس من یک بار رفرش میکنم. میایم پایین ببینیم اصلا یوزر ایجنت رو درست میگیریم یا نه. بله اینجا رو درست گرفتیم. یوزر ایجنت رو میاره. بچه ماژور میشه ورژنمون. پس اینو باید ماژور بکنیم. بعد او اس چی؟ او اس ببینیم فامیلی اینه، ماژور هم ورژنشه. اوکی. دیوایس خب فامیلی آدر. خب همین فامیلی رو داره. دیوایس رو دارن خوب تشخیص نمیده. من اینو پس میکنم فامیلی، اینو میکنم ماژور، ماژور او اس فامیلی. اینجا میشه او اس ورژن، اینم میشه ماژور. خب دیوایس هم تشخیص نه. احتمالاً موبایل بیاد موبایل تشخیص میده. حالا ما فعلا موبایل نداریم کاری نداریم. یک بار دیگه رانش میکنیم. خب من میزنم from now که طبیعتا الان خالیه. یک بار دیگه رفرش میکنم. این صفحه رفرش. لاگینم میکنیم. خب ببینید الان من بزنم توی تمام لاک هایی که میندازه تمام این پروپرتی که ما خواستیم هست. ببینید مرورگرش رو داریم، الان ورژنش رو داریم. چون موقع لاگین اتفاق افتاده الان ما کلیم هم داریم، کامندی که زده رو داریم و چیزهای دیگه. ببین او اس رو داریم. ویندوز 10 که البته اشتباه زده 11. این برمیگرده به اون یوزر ایجنت ها، یعنی اینجوری نیستش که باگی توی کار ما باشه. اون یوزر ایجنت اینجوری تحلیل شده، استاندارد خودشه. ببین همه رو ما الان داریم. خب این از چی؟ ما الان همه تنظیمات رو بر اساس انتیتی فریمورک داریم. یعنی انتیتی فریمورکی داره لاگو میفرسته و این لاگ تمام این قابلیت ها که ما اضافه کردیم و داریم بهش اضافه میکنیم و توی سکمون ذخیره میکنیم. اما اگه بخوایم توی پیجمون سرویس هامون یا جای دیگه ذخیره بکنیم باید چی کار بکنیم؟ لاگو تولید بکنیم. خب اینم خیلی ساده هست دیگه. ما گفتیم این آبجکت لاگ داد لاگر رو ما همه جا دسترسی داریم دیگه. هر جا شما خواستی لاگو ثبت بکنی، برای مثال من میرم توی پیج هومم، پیج لاگینم عملیات لاگین که داره انجام میشه
اگر یوزرنیم پسورد و اشتباه زد، علاوه بر اینکه یک پیام بهش نشون میده، یک لاگ هم ثبت میکنم که بدونم کاربر اشتباه زده. شاید یکی بخواد مثلا عملیات بروت فورس روی سایت ما انجام بده، اینجا میتونم خیلی راحت آی پی شو شناسایی بکنم که با چه آی پی داره عملیات بروت فورس رو برای من انجام میده. پس میشه لاگ دات لاگر. به عنوان میتونم به عنوان اینفورمیشن بزنم، حالا مهم نیست. اینجا میزنم failed login face log face log نه از گفتم لاگ face login fail login. حتی یوزر پسی هم که افتاده رو میتونم به عنوان پروپرتی ثبت کنم. همینجا میشه یوزر، اینجا پروپرتی یوزر و بعدش پس، اینجا هم پروپرتی پس و بعدش به ترتیب این پروپرتی ها اینجا باید اضافه کنیم دیگه. میشه یوزر نیمی که زده رو به عنوان مقدار میدیم و بعد پسوردی که زده. پس ما اومدیم چیکار کردیم؟ این لاگمون رو به عنوان پروپرتی یوزر پسوردش رو زدیم دیگه. اوکی، یعنی این پروپرتی اول میاد جای این، یا برعکس این میاد جای این و این میاد جای این به عنوان پروپرتی. هم کلش رو به عنوان لاگ ثبت میکنه و هم پروپرتی هاش اضافه میکنه. من الان یه بار دیگه رام میکنم. خب یوزر پس این سری اشتباه میزنم. خب الان ارور رو اینجا به من داد. بریم سک رو نگاه بکنیم. یک بار دیگه میزنم، ببینید لاگین فیلد. اوکی، یوزر پس هم ثبت کرد. بازش میکنم، ببینید خیلی راحت تمام اون پروپرتی هایی که ما توی میدل ویر اضافه کردیم اضافه شد. اون یوزر پروپرتی که ما اضافه کردیم رو ببین اینجا زد دیگه، اینجا زد. پسوردش هم اینجا زد، ببینید پس اشتباه زد. خب نکته بعدی که توی سک و استری لاگ وجود داره اینه که شما اکسپشن رو به صورت مستقیم میتونید لاگ بکنید. برای مثال من توی صفحه لاگین پیجم توی همین آن اینچالرش یه دونه اکسپشن مثلا میخوام اینو لاگ بکنم. چطور لاگ میکنم؟ خیلی راحت میگید لاگ دات لاگر دات. ببینید توی اینفورمیشن توی همشون فکر میکنم دارن. من الان بزنم ببینید اکسپشن داره، میگه اکسپشن اگر داری به من بده. علامت سواله، یعنی نالیبل، میتونه اکسپشن شما نداشته باشید. و بعد مسیجت رو هم به صورت مسیج تمپلیت به من بده. برای مثال من اینجا یه اکسپشن درست میکنم، نیو مثلا not found exception بزنم، داره not دایرکتوری not found exception تولید میکنم و بعدش مسیج هم میزنم. مثلا میشم او مثلا exception. من این رام بکنم ببینید چطور لاگ میکنه. خیلی جالب لاگ میکنه. ببینید بذارید صفحه بیاد، ببینید اکسپشن رو میاد رنگ قرمز میکنه. میبینید الان چون من اکسپشن فیک درست کردم، استک تریس و این چیزاش نیست، وگرنه اونها رو هم برای من اینجا میزنه به صورت چیز، ولی باز به صورت اینفورمیشن آورده. برای اینکه کارمون درست انجام بشه باید به صورت اینفورمیشن، نه به صورت ارور که بزنیم دیگه میاد اون تیک ارورش رو هم توی سک میزنه. ببینید من اینجا اگر بزنم، ببینید اینجا چطور ثبت کرد، اینو قرمز کرد. لاگ لول ارور، در اصل ارور رو میاد به این شکل ذخیره میکنه و اکسپشنتون اگر درست حسابی باشه و واقعی باشه، خب طبیعتا خود داده میاد استک تریس و ارورهای زیر مجموعه هر چی داشته باشه همه رو میفرسته و اینجا همه رو براتون لاگ میکنه و شما اینجا بر اساس ارور میتونید بزنید، فقط ارورها رو بتون نشون بدید. روی این وقتی کلیک بکنید ببینید فقط ارور من رو بود و بقیه لاگ ها رو دیگه بهتون نشون نمیده. خسته نباشید تا ویدیوهای بعد.